جنگ شد، خونریزی شد، خانه ویران شد، بچه ها یتیم شد، زنها بیوه شد، مردا بیزن شد. این بخاطر نیمی مشکلات کلگی از اوج آواره شد آمد در خود کابل. فعلا خوارای ما، همشیرای ما، زن ما، بچه ما در یک دشت، در یک پارکی که اونجا صدها نفر از دیگه جای مختلف میآید اینجا. پشت پنجره میآید خوار مادر ما رو سعی میکنن. بی عزت و بی آبرو میشیم.